دین جنگ است یا صلح. یک زمانی ادبیات‌های جنگ چریکی و جنگی و چپ و انقلابی و اینا مثلا همه جا حاکم بود. هیچ کس جرئت نمی‌کرد بگه اسلام دین صلح. همه گفتن نخیر دین جنگ و جهاد و ایناست. بعد یک دوره‌های یک تفکرهای لیبرال منش و غرب زده و واداده، باز کسی جرئت نکنه بگه اسلام دین جنگه. بگه نخیر آقا اسلام فقط دین صلح. آقا اسلام دین جنگ است یا صلح؟ اسلام دین جنگ است و صلح. صلح با کی؟ جنگ با کی؟ صلح با کل بشریت. حتی اگر مشرک و کافرند با شما سر جنگ ندارن، به اسلام توهین نمیکنن، به مسلمین ستم نمیکنن، تجاوز نمیکنن، ما جنگی نداریم باشون. دین صلح با همه بشریت، همه دولت ها و ملت ها. خدای متعال در قرآن میفرماد اجازه به شما دادیم که حتی با مشرکینی که با شما قرارداد دوست دارن، با شما سر جنگ ندارن، مثل اکثر کشورهای دنیا، حالا یا کافر کتابی اهل کتابن یا غیر کتاب یا مشرک یا بی دین هرچی هستن. خداوند میفرماد نه که به اینا جنگ شما ندارید، حمله نکنید، ظلم نکنید، تجاوز نکنید، فقط دعوت و تبلیغ. چرا؟ اگر جنگیدن، حمله کردن، خشونت کردن، دفاع کنید، بله شما هم سلاح بردارید، و الا نه. بعد خداوند میفرماد که اصلا حتی با این مشرکینی که با شما سر جنگ ندارن چیکار کنین؟ ان تبروهم، بهشون نیکی کنید، و تقسطوا الیهم، عادلانه رفتار کنید، به حقوقشون احترام بگذارید. تقسطوا الیهم یعنی به حقوقشون احترام بگذارید، قسط. عادل باشید، ظالم نباشید، تجاوز نکنید. آقا اینا کافرن ما باید تجاوز کنیم؟ نخیر، با تو سر جنگ ندارن، ما به کسی حمله نمیکنیم. تقسطوا الیهم، تبروهم یعنی بر، یعنی باشون نیکی، مهربانی کنید. یعنی حتی یک کشور غیر مسلمان زلزله، سیل آمد، شما نگو آقا اینا که کافرن، کمکشون کن، برو کمکشون. آقا پیغمبر در مدینه بودن، مکه با مدینه اینقدر می جنگید مشرکی، بعد مکه قحطی آمد، مکه مردم مشرک بودن، قحطی و گرسنگی آمد، رسول خدا صلوات الله علیه و آله حداقل 2 بار کاروان کمک به مردم مشرک مکه فرستادن، کمک غذایی، کمک دارویی، کمک که اونجا قحطی شده کمک کنن. خودی البته بهترین دعوت و امر به معروف هم هست، خودی هم جزئی از جهاده، تألیف قلوبه. اسلام دین جنگ است یا صلح؟ اسلام دین جنگ است و صلح. صلح با همه بشریت، حتی غیر مسلمینی که با شما سر جنگ ندارن، برن زندگیشون میکنن تو کشورشون. جنگ با متجاوزان و مستکبران و جنگ افروزان، جنگ با کسانی که به سرزمین‌های اسلامی حمله میکنن، به مسلمین اهانت و ظلم میکنن، به اسلام اهانت میکنن، با اینا. اینجا مرکز مقاومت است.